سلام دوستای خوب کریستال کروشید. در ویدیو امروز میخوایم با شما دوستای خوب خود طرز کرشنیل ازی مارپیچای حلقویی را به اشتراک بگذارم و این قسمی که میبینین ما شما میتونیم به سایزهای مختلف یعنی هر اندازه‌ای که بخوایم ایره طویل یا کوتاه کرشنیل کرده میتونیم و ما این دوره که میبینین با پایه های منفرد کرشنیل کردیم، این دوره با پایه های نیمه و سیومی را با پایه های کامل کرشنیل کردیم و قسمی که شما میبینین یک تفاوت اندک هم بین ازی سه پایه با سه پایه متفاوت که ما شما کرشنیل کردیم موجود است. اگر نزدیکتر براتون بگیرم و ببینین این قسمی که میبینین این با پایه های منفرد است، این وسطش با پایه های نیمه و آخری را با پایه کامل کرشنیل کردیم. یعنی اگر ما شما با پایه منفرد کرشنیل کنیم به اصطلاح بر کار ما، یعنی این قسمت کار اگر ببینیم این بر کار ما ظریفتر و کوتاه‌تر میآید و با پایه های نیمه اگر کرشنیل کنیم کمه کار ما بردارتر میآید و ایره که با پایه کامل کرشنیل کردیم میبینیم که در بین از این سه این قسمتش طویل تر است و نظر به پروژه تان یا علاقمندی تان میتونین که با هر پایه که بخواین ایره کرشنیل کنیم. خب ما به خاطر از اینکه واضح شوه یک نمونه کوچک از هر کدامش البته یک نمونه کوچک امروز با شما دوستای عزیز کرشنیل میکنیم. میاییم و امی کار خودم و شما ابتدا از امی که حلقه هایی که با پایه منفرد کرشنیل شده کار خود از این ما شما شروع میکنیم. بر شروع کار ابتدا ما شما اون خود میگیریم، از اون خود یک گره جور کرده و کرشنیل خود داخل گره میکنیم و با تعداد دلها زنجیره میزنیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. خب ما شما چون یک نمونه کوچک کرشنیل میکنیم اما 10 زنجیره کفایت میکنه. شما طویل تر میخواستین میتونین زنجیره زیادتر بزنین. بعد از اینکه این 10 زنجیره را زدیم بدون از اینکه اون سر سیخ کرشنیل خود بگیریم در زنجیره اولش نه در زنجیره دوم کرشنیل خود به این شکل داخل کرده اون بیرون میکنیم و این دوره اردوش یک جای با هم کرشنیل میکنیم. باز دهین زنجیره بدون از اینکه اون بگیریم کرشنیل داخل کرده اون بیرون میکنیم با دوره یکی میسازیم و برای بار سوم هم دمی زنجیره کرشنیل داخل کرده اون بیرون میکنیم و این دوره با هم یکی ساختیم. حال میاییم و در زنجیره بعدیش در هر زنجیره خود ما شما 3 پایه کرشنیل میکنیم. اون نمیگیریم سر سیخ کرشنیل خود اینجا داخل کرده اون بیرون میکنیم و این دوره یکی میسازیم. باز بدون از اینکه اون بگیریم کرشنیل خود پس در این زنجیره داخل کرده اون بیرون کرده دوره یکی میسازیم و گفتیم در هر پایه زنجیره خود 3 پایه یکی دیگه همینجا کرشنیل میکنیم. به این شکل میایم در زنجیره بعدیش 1 2 3 کرشنیل کردیم. در زنجیره بعدی 1 پایه منفرد 2 پایه و 3 پایه منفرد در هر کدامش کرشنیل میکنیم. در زنجیره بعدی هم همین رقم. به می سیستم دیگه میریم و ما در تمام زنجیره های خود در هر کدامش 3 پایه منفرد کرشنیل میکنیم. 2 3 و قسمی که شما اینجا هم میبینید اینه کار ما به اصطلاح تاب گرفته. وقتی که کار خود خلاص کنیم باز این تاب کار ما خوب منظم واضح معلوم میشه. حالا میاییم و این بود از این پیچای حلقویی که ما شما با پایه های منفرد ای را کرشنیل کردیم، یعنی این دو با پایه های منفرد است. حالا میاییم و پیچای خود کرشنیل میکنیم که با پایه نیمه کرشنیل کردیم. ای را از یک رنگش و یم از رنگ دیگه. خب میاییم و ما شما اون خدا گرفته باز امیر رقم به تعداد دلخواه زنجیره میزنیم. یک گوشه کنیم کرشنیل خدا داخل میکنیم اون بیرون کده و زنجیره میزنیم. 1 2 3 4 5 6 و تعداد دلخواه زنجیره زدیم و بعد از اینکه زنجیره های ما تکمیل شد بدون از ببخشید اون سر سیخ کرشنیل میگیریم از زنجیره اول و دومش صرف نظر میکنیم و در زنجیره سومش
کرشنیل داخل کرده اون بیرون میکنیم و از این سه که سر سیخ کرشنیل داریم ارسه را یک جا به این شکل از سیخ کرشنیل بیرون کردیم که این دو زنجیری را که ما ازش صرف نظر کردیم در شروع کار به حساب یک پای نیمه حساب میشه. یعنی یک پای نیمه او بود، دومیش ای و یک پای دیگه همینجا کرشنیل میکنیم. یعنی باز اون سر سیخ کرشنیل میگیریم، در عین زنجیره کرشنیل داخل کرده اون بیرون کرده و این سه تاره که سر سیخ کرشنیل داریم سیخ دنوک چنگک میگیریم به این شکل ارسی زیر یک جا از سیخ کرشنیل بیرون میکنیم که میشه پایه های نیمه. باز اون سر سیخ کرشنیل گرفته در زنجیره بعدی به می شکل یک بار پای نیمه کرشنیل کردیم. این از دومش و این از سومش. اون سر سیخ کرشنیل میگیریم در زنجیره بعدی، یک، دو و سه. اون سر سیخ کرشنیل میگیریم در زنجیره بعدیش، یک، دو و سه. به می شکل دیگه در تمام زنجیره های خود میریم و سه پایه نیمه کرشنیل میکنیم. وقتی که دیگه اگر ما شما کار خود تکمیل کنیم میبینید نمیجا معلوم میشه. به می شکل بعد از اینکه کار ما تکمیل شود این شکل مارپیچ های ما تا به خود منظم بر خود میگیره. و اگر حال ما شما بخواهیم که به پایه های کامل کرشنیل کنیم میاییم براتون نشان میتم که واضح باشه. با پایه های کامل هم به تعداد زنجیره باز ما شما به تعداد دلخواه ببخشین زنجیره میزنیم. 1 4 5 6 7 8 12 13 14 15 زنجیره زدیم. اون سر سیخ کرشنیل میگیریم و از سه زنجیره صرف نظر میکنیم و در زنجیره چهارم کار خود شروع میکنیم که این سه زنجیره را که در اینجا صرف نظر میکنیم به حساب یک پای کامل در شروع کار حساب میشه. 1 2 3 صرف نظر در چهارم کرشنیل داخل کرده اون بیرون کرده و میبینین که اینجا باز ما شما سه تار سر سیخ کرشنیل خود داریم. آل بعد از اینکه اون دنوک چنگک گرفتیم صرف این دوی اولی را از سیخ کرشنیل بیرون میکنیم و این دو هم اینجا است. باز اون دنوک چنگک خود گرفته و دوی بعدی را از کرشنیل بیرون میکنیم. اون سر سیخ کرشنیل میگیریم دوباره پس دمی زنجیره میاییم کرشنیل داخل کرده اون بیرون کرده و ابتدایی دو را از سیخ کرشنیل بیرون میکنیم و دوی بعدی را که با این سه زنجیره ما اینجا حساب میشه سه پایه کامل. اون سر سیخ کرشنیل میگیریم و میاییم در زنجیره بعدی با سه پایه کامل کرشنیل میکنیم. 1 اون سر سیخ کرشنیل گرفته دوباره در عین زنجیره 2 و اون سر سیخ کرشنیل در عین زنجیره ابتدای دو را باز دوی بعدی را سه زنجیره در این ببخشین سه پایه در این زنجیره خودم کرشنیل کردیم. در بعدی هم به می شکل کرشنیل داخل میکنیم اون بیرون کرده 1 باز دمی قسمت 2 و این از سه پای کامل در این زنجیره هم کرشنیل کردیم. بعدیش 1 2 و 3 زنجیره از سه پای دایی هم کرشنیل کردیم و قسمه که میبینین وقتی که کار ما زیادتر شوه قسمه که در اینجا است امی مارپیچ های ما منظم تا به خود میگیره. به این شکل وقتی که تمام از این مارپیچ ها را کرشنیل کردیم یعنی مثلا وقتی که این پایه های منفرده امی تمام شد تکمیل کردیم مثلا قسمی که اینجا میبینین تکمیل شد کل زنجیره های ما. در هر زنجیره خود ما شما پایه های منفرد سه پایه کرشنیل کردیم کار ما تمام میشه. اون خدا از این قسمت قیچی میکنیم و از داخل از این بسلا کوک ما که از به این شکلی را بیرون میسازیم که کار ما بسته شوه و این میبینین باز این قسمت این تارا را با سوزن داخل میکنیم این قسمت شوه. ای را اگر در هر قسمتی که را میخواستیم بدوزیم با این تارش میتونیم کار خود بدوزیم و
این رقمی شکل میگیره و به همین سیستم وقتی که ما شما این رقم با پای کامل کرشنیل میکنیم و یا با پای نیمه، این رقم وقتی که کار ما تمام میشه، یعنی اینجا در آخرین زنجیر هم 3 پای کامل کرشنیل کردیم، بعد از او باز دیگه اون خود از داخل آخرین کوک خود بیرون میکنیم، اون خود قیچی میکنیم و کار ما این رقم شکل میگیره. این بود از این مارپیچای حلقه‌ای که امروز ما شما یک جا با هم کرشنیل کردیم با 3 سایز و 3 به اصطلاح با 3 پای متفاوت. امیدوارم خوشتان آمده باشه، شما هم در پروژه هایتان استفاده کنین و ببافین و از شما خواهشمند هستم لطفا ویدیو رو لایک کنین، کامنت بانین و اگر تا کانال ما سابسکرایب نکردین لطفا کانال رو سابسکرایب کنین. منتظر نظریات و پیشنهاداتتان هستم. روزتان خوش.